صبرني يعني. صبرني ونوص زين جدا والله. سال بودم ورود تلویزیون اون بعدی لعنتی داشتیم
زن گوشی داره؟ اصلا اذان رو جا آزمایش رو قطعا باشه دیگه. برای بایشته دوزار روح تخصص بود دوزار خوب اصلا بعد گفتم ده تو شوخی کنم تو بس بیرون اون اساس نه بعد قصران کنیم برای تو بعد بود یا آبره بیرو میداو سه نفر سوار شد سبک میکنه میدونیم
برید داخل خانم کاکایی. شما از خانم ناهیده امیر آقاجی برم اون اتاق میام. شما هم بله بابی ملی 36 تومن. آزادش 320 تومن. هر کی میان به روستایی آزاد همینجور کدوم انتظار داری؟ 766 72 97 کدوم میگی خانم رو مریضی ما قرار داریم از من هم هستم قرار ندارم بهتون میگم آزاده این قرار داریم شماره تلفن 28 چند نفر داریم؟ دو نفر این که بیاد بیرون دو نفر امیر چی شد؟ رفتم دکتر یکم دارو واسهش نمیشه سازمانشو چه وقت
30 واحد آره. جایی نباشه که بچه یه بخوره یا مثلا عبودایی بخوره میکنیم و خود بچه راستن همون بچه گفته بود هیچ که نمیشه هر دوازه اصلا نیست هر دوازه اصلا نیست نه 30 واحد در روز خود دکتر هم بقال می نویسه ولی خب برسن 30 واحد در روز همین چه بود؟ امیر آخرش گفت چی؟ جواب چیه؟ چند تا قرص دارو شده خیلی برام بعدش هم که باید آزمایش ژنتیک بده حالا تا برند ماشین با بریم به مال مادر بزرگ خوشت نه با بریم تا به ازان گوی قطع ازان نه یا روز اینجا زیرا Bene. ها؟ باید ماشین دور تا خودم میتونم برم. یعنی صبح هم قابلش هیچ کسی نیست. هیچ کس.
درست ما بزنه بعد بعضی هاش نخدوری الدنيا مشکل نداشت اینو مشکل سوال کنید آزمایش بدید آزمایش بدید ازش چه قرار کنید ظهر شام حالا رسید با شوز کرد آقا تشرک کن خوبی؟ یه لحظه برو خوبه میتونم نه خواستم هیچ کنم نبینم همین پشت دلو من خوبی؟ سلامتی آقا هم مریض امور بسه اگه من یه چند تا سوال از پرسم باید راست هم بگو دونسته بود و چی گفت دونسته بود سوال سنه دربارهش چیه؟ درباره آوای چند روز این دستبالش خشکی بود مریض رو بیده سرش درد یاد اصلا زیاد حوصله نداره اعصابش خوردی بود دیگه دستبالم خشکی بود میتونم کار رو انجام بدم باشگاه گفت مشکلت چنه که با اعظم میدونی بالاخره ده این نوبیا چه بی؟ اصلا پیشنگی چیه من چیزی ایتونه سرش اصلا تو قشنگ بریم نه چه بی؟ درم چنه؟ هوا مگه برات اعظم چند وقت پیش اگه یه مریضی هم میتونی داری ما خنده سنوش باورش نچیدم مثلا خواهشوش سرش شدی البته بوی جای دویدارش کنی خیلی خوب حتی بگه سیمی چه بی چه اتفاقی بحثه مخ نونو هوا هرچی چگون نیگه راستش آوا همون دلوتر دویشه میتونه بی دیگه به نظرم ارسی اگر دیگه بوی یه جای دویدارش که به سازلو ای مریضه بجرد از 6 سال زیدتر هم نگفتی
پیشنی چون شو بخوای نمیدی جرخ اصلا من نتی خودی من سالم sen هیچیش نبی الان چند روزی تو یو بیه بالاخره من همون زلوترش گرم گم آقا با همیشه از نظر دویدور بود چون چه مثلا دوید تو سنه بی که نه هیچ سم نیست اما هیچ شندر نیچه الان اگه 10 سال اون خشکی بود پالم خشکی بود خیلی اصلا رفتارش کلا عوض و بیه تو مطمئنی مریضی الخلاق کنه نه این مریض بود خیلی خوبه اما تا جای چی تری با آزمایش تیوش بجه عدد دیر از اونه میتونه بود باز 13 داره منه ما خلا نکنه چی مریض ادات ستوره دیتر مریضه؟ نه ایتره کارال انجام میدی اون بعض وقتا اگه دست با حالم خشکی بود اعصابش خوردی بود ما چند روحه باشی پرسیم و هیچی سیم نیگو من خود دوش نینو اما بوش تایی داستی موسو گل مثلا اول دوش اصلا دردی چی نداشت چم سرسن شونی را بالا و سد اثرشو کنی زورشو جرا اما خواه کنی نه این مریض بود تو مطمئنی از کل حرف بوش باور داری چه دوش زنبه اثر هم میتونه بودی الان باز چی کنم این حسه دو آزمایش چی جلوتر میوش رفتم تا بیان هنیشون ای خیلی باش دور هم با خود باش ایتایی بوریش وادی خیلی بوریش باید بایمش مجبورم بایمش فقط تزای چی ایتایی تقلا که هر زانه بدهی هر چی هر زن کنی بودوی درش کن همین ساختمون لازم بود بفروشی فقط بودوی درش کن الان برو بجیلی بیا تا اون هستینه لازم کافی خنده تعویض میدم. الاخ تای سری شوکو گوشت دارم ما خراب نمی‌شیم. سیمون نگو هشم موش زیتایی بردمش من چشیدم این خنده باورش نیچه چون چه درد نراستی چون مثلا بچه مثلا البته دوی دورش کنی هر خیلی خوبه شاید مثلا ارسی بود چون چه مثلا دویشید سنه بیش آرمی ها بود الان بجل واقعی برام تا اون چی بود برام باشه دکتر بره خفای نه فکر نه باش شهر بالا از زای چی تری زای چی بداری خود بخواه که من چشم کنم مخیطی در توان اون نیست به همین ساختمون اصلی خوشحادی تری دست تنج بیان بیا بزرگ باش کانونی سلامت اپراتور تو چسی نسراغ داری دکتر خوب
دکتر خوب باید بری شهرهای بالا. این شهر خودمون کسی نیست که بتونه کمکمون کنه. میرین آزمایش ها چیه؟ خطرناکه؟ نه. آوا آوا یه دقیقه بیا. چیزی بیرونه. میتونیم سیسه تو همه نگفتی چی مریضی. سیسه همه چی همه مخفی کردی. مریضی چقدر من مطمئن نیستم. ما تازه راه تا از این برجل دام. باشم پرسیدم اون با مریضی آواز نشون گفتی. دیگه با مریضی آواز نونم شاید ارسی بونم دوشم میتونی بی. میگی و بچه یه چندی آزمایش که بابری دخم سرم نیو به من نیست چه اصلا جواب شد. حالا اون برجل ما هم موسى اعظم برداشتش تا خوش ایست. با دومه پرسشون چی گفتی اعظم دونم در راه تا اعظم نرفتم داخل مغازه راه تا اعظم. تو بازی ترمون بگفتی الان ما بابرن کورو چی نداریم. ایگو مثلا فکر نیشون این مریضی بود من همی دوشی ها و من زنم دی مال بچه ایمون اصلا دی بانو آزمایش جنتیش بینون هست و یاد من نیا که اصلا جواب شد چه بید الا اعظم میگه چی؟ اعظم میگه بابا باش زایی تی دوی دور طرف اصفهان و شیراز تهران و طرف دوی دورا دیگه فوق ناره. چلوی اومد چلوی دوی لحظه بیو کوه بیری همین چه ده؟ هیچی آوان بابا تی دوی دور دیگه دست بالا خوش کیدن باش که تکو دویدو باباش اصفهان شیراز و طرف آه چه ده؟ سلام تی اعظم این برجل دان که با نامید بچه ایش مریض و بیره داد واقعی نمیشه مایش تی دوی دور خیلی میگم تی واسه بوش ما برای تی دوی دور بیه آبم یه آست احتمال داره برای طرف شیراز یا اصفهان شاید دی بیه واسه بود اما بیم انشالله چه خویه بود برای تا برای لباسمون راست کنیم رسیده دزن کنیم برای ماشین بیارم هیچی نیست نارمال نبود ولی معلوم نیست فقط کنه آزمایش بگیر سلامت دو تا واسه بود هر وسیله تی خوشی برای تیم دکون بیاد اوش کنم واسه بعد ما روم داد جاویش خوب بود دندریش کو هیچ زنگ بزن